سلام. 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 Behmet ağzı kesip çekti. Buyur ama ne kadar? بابا Kahvesine ne diyor? آبی نظام سختا بیا دست مزه اوه جانم دردم دست کنشم بیایم بهتره دو تا قفل داره بهتره بس مسئله امروز رفتی آموزشگاه رانندگی؟ دیشب ما بچه ها رو بردیم خونه پدرم اونجا یه دم صبح رفتیم آموزشگاه مربی نیامده بود نامرار یه نیم ساعت دیگه بریم که اولین جلسه‌ش رو رانندگی رو شروع کنه و ساعتاشو تغییر داد خب نه که عزیزم بخواه عزیزم من میتونی رو باز کنم روز توش هم امشب به احتمال زیاد بارندگی داشته باشیم یه چند تا از لوله بخاری های بالا رو هنوز نصب نکردیم باید حتما هر جوری که هست امروز نصبشون کنیم دورشون هم زنگ بزنم اون آقا بیاد ایزولام کنه که دیگه مشکلی نداشته باشیم مثل بارندگی حتما این مدارک تو بردار یادت نره که اونجا لازمشون داری بیا یک دو سه ماشاءالله تتی تتی
Aycan. Aferin Aycan. Bana ver. Dia dah serem dah. Bir. بس خشكي. بابا عكسته. عكسلت كوني عكسلت. بابا عكست كوني. عكست. Ko avini. Mis. چی دیدی؟ بابانه بینی؟ یا چی؟ وسیله بلمن میرو؟ چش. شما میتونید شی بچه ها وایسه تا ما بیایم؟ باشه مشکلی نداره. مثلا اول سبریز داخلی فلاکس شدیه بشم بشیرم بزن تو دیوان سر بشه چند ساعت کلاس داره؟ این 1 ساعت تا 1 ساعت و نیمه من خودم زود برمیگردم دوباره کلاسش تموم شد میرم سوارش میکنم میارم آبی بابا دادا بابا بای بای دیدی بس رو استاد ما میخوای بدونم اون جایی تونستن این مقدارم ویدیو برات ضبط کنم باشه دم در بهت میدم. کشتمون ماشین خورم بابا هر سال خیلی بله
داشتم آموزشی دام بهتر بیا اینا. اینا فقط قارنخ خب باید سر داد بزنم تا یاد بگیری. بس گفتم میرم قارنخ هم میگی نه توی استرسی جوری قصه میدن رفت الان چه چیزایی ها بهت یاد داد؟ میت چی اسمش؟ سکادرات؟ نه است اشتباه شیء سکادرات نمیدونم صندلی کمربند آینه. تو دو تا چلمش زای کوی خب صادرات؟ یا تجارت؟ نه سی دفعه اول خوب بید درسته؟ سیگار نیترم یه قرنی که مگه نیترم من یه ساعت پای سرت موندم الان حرکت میکنی نه؟ این موسم که ما آدم بشون نیست بخواه زای تنگ خاله اعتبیری صاف رفتی وسط دور میرون مقصر بخواب رگه تقاضا باید دور میرون بله خاص آیت نورم تخاطر ما زنده برام دیگه گاو خیلی هم با ادبید شما نهار گرفتم یه تهدیجم خوردم ولی واقعا خوشمزه بود تهدیجش بریم اونجا شبم بارندگی داریم دای برسترو سیستر بیا پیدا میدید مانی کلو بله یا سوپر نگاه جونو بابا میگم شیر براشون درست کردم آروین زیاد نخور غذا بردیم الان غذا بشه جونو اشیشو چوش فر بابا بگو چلاق پر خوبی چکو بیا ایدی بشیم خوبی چلاق پر بگو چلاق پر چکا تیکا استنو چه؟ صوصا یه با مصرف بیا ای دو شی غذای بیا بابا غذا هی با ایزگان کار تماس گرفتی؟ امروز نمیتونه بیاد چه میاد؟ ما باید امروز دلار رو نصب کنیم که دیگه واسه فردا خوش بشه و بیاد ایزگام کنه مامان چی بیاد هم غذا برده مثلا نگیم درو خبری درو نه بابا نه بابا بیرو بشی تا خون بده بخون غذا نه بابا سخت غذا داغ
چی؟ داخل؟ چی؟ به نه بابا دورم یک گوش بخواد دورم بله کاسش بله سیون دارن فاضلابا رو چیز میکنن گل فاضلاب میکشن که بعدش کوچه ها رو هم آسفالت کنن نامه که دیگه وزارت شهرداری به زودی هم اینجا دیگه آسفالت میشه و راحت میشیم مثلا مشکلی نداره فاطیما در باز کن یا الله یا الله میرسنیم و گیر میزنه؟ آره با این زنه جاشو پیش کنم باید آب بیارم جست درست کنم از این زورش رو بپوشونم و تکمیل بشه
آدم باید ضروب کنه، یه زگام خراب میکنه. نه طور نیست، یه بارندگی چی بشه خودشون تمیز میشن، مشکلی نداره. سلام رئیس. دایی بگه دایی دایی چی بگه دایی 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 دردی کن زخم اومد علی كوكيتي بقى لي ألي خضرات وكذا ده بخف
ها؟ چه؟ تجربه درست کنم بگوی صدا ده شوت کن با پا شوت نه با پا بلند او بزن محکم ده خب پرتش که بیا بده بگو پرتش که بیا یه دنگی بود درست کنم یه خیلی سخته زیرش سنشتونم یعنی فردا یا پس فردا که استاد لوله چشما خوش باید درستش کنم یعنی به زیر سبون با مخافاتی که دستی برو داخل من با عوض کنیم خیلی جوره این سنجل فرقی کنه مثلا دست به زوری قد داشت دیدم عوض کنیم نه؟ خوش آتار مخصوص داره آره اینو درست کنم و فردا یا پس فردا که اومد بگم اولیه درست کنم بابا ایتی کن بابا چی رو درد میکنه؟ چون خیلی معنی کردی خستم و یه موضوعی بشی از دیگه بتا پوشه بشناسه نمانه اومدی بکنی او شیشه اصلی شیشه است تمام خب بگو تا یه شیشه بسیارم یا یه شیشه بسیارم یا هم یه اومدی بسیارم سیبتیه حالا استفاده هاشون چه یه باشه برای بسید نه شیشه اومدی شیشه انسان اومدی همون شیشه از ایده ولی بخوام سلامانه گرم که به استفاده اینه خیابونی در قبل ما با شیشه اومدی اینو قرار دار با اندازه وقت شامل رسید صدایی بیو بفرما در بازه بفرما سلام بفرما خوبی ممنون سلام بفرما داخل بفرما نه ممنون امضا راته بفرما بیا داخل نه ممنون بچه ها رو بیار داخل هوا سرده نه بابا سی موضوع تانیتون با هم ببینیم میگفتیم یه دبارت نمیشه سو از این شدیم بیمون فیلم داریم با خودش صحبت کنم بی زحمت یه لحظه کوچی رو بگیر سلام ممنون بچه قبلا با تو صحبت کردم گفتم لازم نیست جای چیزی خب نه ایمایت مقاعد نبینیم از این تکفتیم من گفتم یه هدیه باشه برای بچه ها نه دست در نکنیم ممنون من اول گفتم لازم نیست اجاره یعنی نباید به کسی بگیم از طرف من هر کسی اومد سلام علیکم دست هم در نکنیم ممنون الله انتظار کردیم الان دست ساختمون هم بیرون من اون موقع برای بچه ها گفتن زمستون اینا برف بالون بزنن به خاطر بچه ها اذیت میشن اما اولا بهت گفتم اجاره بر نمیدن نه دست هم در نکنیم ممنون حالا تید این شهادات نه بشه نمیدن
اینش به خاطر خب دیگه داره میگه به خاطر بچه‌ام میخوام نگیرم. اینجا دیگه زیاد میخوام سختگیری نکن. گردن شما نیست، هدیه از طرف ایشون به بچه‌هات. خیلی هم از این هدیه به بچه‌های ما داده. زیاد که نباید سختگیری کنیم. بفرما بچه‌ها رو بگیر آقا خدمتشون. بچه‌ها رو ببریم داخل، سرما میخورن اینجوری. بچه‌ها رو ببریم داخل، یه چای میوه چیزی بخورین حالا تا بعد. نه من دست دارم. آقا شما بچه‌ها رو بیار تو داخل. مثلا وقتی با تو مردم صحبت کنه واسه اجارش. اینجوری خوب نیست حالا تو حیات در همساده هم کلا دارن اونجا نگاه میکنن. نه ما راحته. برید داخل اینجوری حالا هر صحبتی باشه داخل برید. نه من حالا ما میباشیم مدار اما باش آرتین خود فضولیه خود خراب شده. طوری نیست، من دیگه کانکس رو بهتون دادم ولی هر کسی اومد گفت از طرف من کانکس رو میخوام، فقط به غیر از آقا نعمت به کسی ندید. یه وقت خاصه ولی فکر نکنم لازم داشته باشه. ما که فعلا اصلا لازم نداره. واقعا هم دست در نکنه ممنونم. خواهش میکنم. چند وقتم سرمایه هوا و چیلان داخل جلان راحت ترین. اگر سنت جلان باید داخل چهار زندگی کنیم. واقعا ممنون. خواهش میکنیم. انشالله تا ساختمون و درست شدم تحویل دیدم. اما باش یه خیلی شمی نزدیاد خراب بوده. طوری نیست. درش چی تعمیرش کنم. این مشکل نداره. پیش خودمون خراب بود اون موقع. زیاد نمیخوان نگران باشه. واقعا ممنون. بفرمایید بیاید داخل. بیاید داخل. ما در رو باز گذاشتی بچه‌ها خودمون نه سر. ممنون. معنی با میوسه کاشیه. هاي تزوج تي ده برا برا ازي بجي وهي لا تدمني برا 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 ما صوص يا سك بابا باید یه ذره راه بره خود تا این استخونه محکم بود. بابا میتونی داخل جوزی بیا بابا. بیار معذیت نکن. بیار معذیت نکن. چه تازم بیا بابا حرکت کن. بوتو بوتو بوتو. Papa. Egelan. Papa. Sobie koyacağız. Sıçacağız. Papa, bırak, bırak. چه سی بخیر؟ Hazırım ya. سی بخیر؟ بده بابا بده بابا بیا بابا بابا گاز بده بابا بیا بده بابا الو سلام خانم سلیمانی خوبی خوشی حالت خوبه؟ زنده باشید الحمدلله خدا را شکر خیلی ممنون سلامت باشید سلام دارم خدمتتون الحمدلله خدا را شکر هیچی همینطور تو خونه
حال هوا چطوره؟ خوبه؟ اینجا بدی نیست، یه ذره هوا ابریه، احتمالا امشب یه بارندگی داشته باشیم ببینیم. خب ما هم دیروز سال هوا ابریه ولی نه بارندگی داشته باشیم نداشت. امید از خدا انشاءالله که بارندگی هم شروع میشه و یه سال پر بارش و انشاءالله برفی داریم. امید خدا انشاءالله دعا شما. سلام. آره من بله آره من بله صدا تو دارم. خب ما باید آقاییم آژانس هواپیمایی. دستتون در نکنه. خب آره یه خورده با هم صحبت کردیم گفتیم که خب مشکلش از طرف شما بوده اینو کل هزینه حالا ضرر دادن گفتم که نمیشه کارش کرد. یعنی واسه بلیط‌های برگشت ما گفت نمیشه کاری کرد. بله واسه بلیط‌های برگشت ما گرفته بودیم. آره دیگه خب گفتیم این که کنسل داشتیم از طرف شما بوده مشکل. درست. حالا این هزینه تکلیفش چیه؟ این هزینه رو باید این وسط روشن بشه تکلیفش. بعد گفتم که نه کارش نمیشه کرد. ما هم گفتیم خب پس دیگه باید از راه قانونی برم شکایت کنم. گفتم به شکایت کنیم. حقیقت ما یه خودم عصبانی شدیم ناراحت شدیم اونجا برخوردم کردیم ولی این خیالشون نبود. حالا در صورت ما میدونیم که بهشم گفتیم که شرکت هواپیمایی هزینه رو به آژانس برمیگردونه. اونجا هم به ما گفتن که ما این هزینه برمیگرده به حسابتون. بعد شرکت هواپیمایی میکنیم که برمیگردونه. بله. مطمئن شخصا نبوده که اونا بیرون برای خودشون ولی که ایستادش کردن این هزینه رو برگرده ما اگه چیزی نگیم میخورن. حالا تکلیف چیه؟ باید چه کار کنیم این پول ما برگرده؟ خدا من این پولم از کسی قرض گرفته بودم، خودم موقع پول نداشتم. خب آره آخه زوارم نیست دوره پول کمی نبود که بخوان ولی خیلی از مسافران اینطوری میکنن که پولشون منطقه نمیدونیم حالا ما چون به موبایل میتون شکایت کنید دیگه ببینید با چه فرین سوالشون نبود گفتم به شکایت. یعنی با شکایت به نظر چیزی هر نشه میتونیم از همون برسیم؟ شاید دیگه اون که ترفنده و سیاست خودشونو دارن یه ما به تفاوتی به شما به خاطر اون ویزیتی که گفتن شما عجله کردین و نمیدونست که ما صادقی تقصیر نداره که حالا میگن عجله کردین اطلاع رسانی اونا. خب من ببین از ساعتی که باهاشون تماس گرفتم ساعتی که چیز باطل شده بود پرواز باطل شده بود اینا همه من رسید دارم. موقعی که بلیط گرفتم همه رو رسید دارم. میگم در مورد همین حالا من دارم کنم که عکس داریم از سمت مانیتور رو اینا همه این را دارم خودم مشورت کردیم با کسی گفتم که همین گفتم که من هزینه برمیگرده منطقه خورده میشدیم وسط فکر نکنیم کاری بتونن بکنن. اما به تفاوت نه ببین اگه ما بتونیم از طریق قانون پیش بریم مطمئنم که پول رو برمیگردونیم ولی نه سرخود بریم اونجا. ببین سرخود ما بریم اونجا اونم یه تیری تو سیاهی میندازن میگن نمیدیم ولی نه وقتی قانون اونا رو بخواد دادگاه اونا رو بخواد مجبورن بیان اونجا جواب پس بدن. اونا نمیتونن که سابقه خودشون رو ببرن زیر سوال واسه حالا بلیت 2-3 نفر رفت و برگشت. دیگه سابقه چون که خراب میشه مسافری وقتی ناراضی باشیم ما هفته بعدی با شما رفتیم به خودش مشتری بودیم ما که کار کردیم ولی سابقه خودشون خراب کردن دیگه دفعه دیگه باشون میگیریم. حالا من ببینم چی کار میکنم آخه اینم پولی کمی نیست که من بخوام بیخیالش بشم. ما بهشون گفتیم میگم یه خود برسن ساعت باشون بذار من یه صحبتی انجام بدم ببینم میتونم چیکار انجام بدم. اگه شد یه مجبورم مدارک ما بردارم دیگه بالاخره با اون فیشایی که از بلیت اونجا آمده بود و مجبورم بیام اونجا دستشون شکایت کنم. دستتون در نکنه واقعا شما هم تو زحمت افتادید.
انشاءالله. مزارتون نباشه. سلامت باشی، دستتون در نکنه. سلامت باشی، خیلی ممنون. باشی بخیر. زنده خدا باشی همچنین. خداحافظ. این همه ما باهاشون تماس گرفتیم، در میگه که پولی بهتون بر نمیده. خب نفذ برین شکایت کنین. یه چاره نیست، باید از دستشون شکایت کنیم، چون اینجوری واسه سابقه یه آژانسشون هم که باشه میترسن بالاخره این پول به ما برمیگردونن. ما همه چیز، همه مدرک داریم که میتونیم ثابت کنیم که تو این وسط ما هیچ کار اشتباهی انجام ندادیم. قبل اون ساعتی که اونا بلیط بگیرن ما باشون تماس گرفتیم، حتی پیغام گذاشتیم که ما بلیط جدید گرفتیم، اون پرواز ما باطل شده، شما میتونید که بلیط رو باطل کنه اگه بلیط واسه ما گرفتی. من اینا رو همه چیز رو بهشون گفتم، مدرکم دارم. بتی بیا. میتونی اینجا بمونی؟ باید برم من. برم که فردا صبح بتونم از دست آژانس شکایت کنم. بالاخره دیگه پولمونه میتونیم ازش بگیریم. این پولی که دست ما بودم قرض بوده، نمیتونیم که بیخیالش بشیم. یه خواب چرا؟ نوش خود بکن. این الان برم که فردا صبح سریع کارامو انجام بدم و زود برگردم. آره گفتش. شو هوا الان احتمال داره که بارون بزنه. خب الان برم بهتر از این چه بارون نیومده. فردا بارون بیاد بدتره. چی میشه بنا؟ پسش میدن؟ نه 100 تا مسافر مثل ما اونجا بودن. پول همه رو هم مطمئنم که میخورن. ولی نه اگه من بتونم از حقم دفاع کنم میتونم بالاخره اونجا بگم که هر کسی اومد واسه پولش بگم آره من تونستم پولم اونجوری از این راه برگردونم. چه این سرشو نرفتی آشو نمبره استاس. میگم من سپرده بودم دست خانم سلیمانی. خانم سلیمانی گفت بیفایده بود. بخوام شکایت کنم خودتون باید باشید. چون شما پول دادید، شما پرواز داشتید. جونم. ما هرچی دیرتر بخوایم بریم از اون سر ضربهشو میخوریم. بخوام برم شکایت کنم آره اونجا هم مثلا قاضی میگه چند وقته کجا بودی؟ چرا زودتر همون موقع نیومدی؟ سر موقع نیومدی؟ پیگیر شکایتتون بشید. جونم بابا. چطوره؟ من خیلی ببرین. اگه میتونی مواظب بچه‌ها باشی که من برم. اگه نمیتونی تا ببرم تو خونه چیز پدرم یا خونه پیش مادرت بابا او را بیفتم اونجا من هر مدرکی چیزی هم دارم ببرم که بتونم سریع یه شکایتی انجام بدم نهایتش تا روز دادگاه دوباره برم. اینجا که نمیتونم از دستشون شکایت کنم. آشو نمبوس. جونم بابا. من نظر میگم آشو دارم آدم نظر خاطرتی بود. میگم هنوز بارندگی نیست. نهایتش مثل الان ما میریم اصلا دیدی امشب بارندگی نبود فردا بود. من الان جاده خشکه برم یا فردا چه جاده خیسه و جاده لغزنده. جاده لغزنده رانندگی خیلی سخته. جونم بابا. جون. بابا نازه بیا بابا نازه. بابا ناز نه بابا ناز ببین ناز بیا نه ناز چه خاصه کار میکنی؟
مش خليه از جمله شیر کوهی درسته؟ بله. خب اگه بتونیم یه پشه پیدا کنی که تو بدنش خونه یه شیر کوهی باشه حتما از یکی این دور برا گرفته. و اگه با خونه مادرشون مطابقت داشته باشه اون وقت میفهمیم شیر کوهی همین دور برا یکی از طوله هاشه. همچینم بد نمیگه ها، مخصوصا اگه اون پشیکانی